دومین قدم از منشور جامع سبک زندگی حسینی اقدام اصلاحگرانه در برابر کجیها و انحرافات ساختاری هست. اصلاحگری در مکتب سیدالشهدا علیه السلام یک وظیفه تمدنیه. کجیهای ساختاری زمانی رخ میدن که نهادهای جامعه از جمله حکومت، تعلیم و تربیت، اقتصاد و قضاوت به جای پاسداری از ارزش‌ها به ابزاری برای تثبیت باطل تبدیل بشن. در سیره امام حسین علیه السلام اصلاح به معنای بازگشت به روش نبوی هست، یعنی همان جایی که قدرت حاکم معیار حق نیست بلکه معیار وحی و عدالته. اصلاحگری حسینی به ما می‌آموزه که وقتی انحرافات به ساختار نفوذ می‌کنند، سکوت به معنای همراهی با فساد و تنها راه برون رفت اقدام عملی برای تغییر وضعیت موجوده. امام علیه السلام نشان داد که اصلاحگر راستین کسی هست که خطر نقد ساختار فاسد رو با جان خودش بخره تا چراغ حق برای آیندگان خاموش نشه. معتبرترین سند تاریخی برای اثبات این رویکرد اصلاحگرانه وصیت‌نامه امام حسین علیه السلام است که هنگام خروج از مدینه به برادرشون محمد ابن حنفیه سپردند. این متن در منابع معتبری مثل مقتل الحسین خوارزمی و منابع روایی مثل بهارالانوار با سند معتبر نقل شده. امام حسین علیه السلام در این وصیت‌نامه به صراحت ریشه های انحراف ساختاری زمانه رو هدف قرار داده و می‌فرماید انی لم اخرج عشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما و انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی اريد ان آمر بالمعروف و انهى عن المنکر. من از روی سرمستی و یا برای تبهکاری، فساد و ستم قیام نکردم، بلکه تنها برای طلب اصلاح در امت جدم خروج کردم. میخواهم امر به معروف و نهی از منکر کنم. چرا امام حسین علیه السلام از واژه اصلاح استفاده کرد؟ چون میدید که معاویه و یزید ساختار سیاسی اسلام رو از امامت مبتنی بر شایستگی و تقوا به سلطنت موروثی و استبدادی تغییر دادند. این یک انحراف بزرگ ساختاری بود و نشون میداد که پدید آمدن تغییرات در ارزش‌های اسلامی آشکار شده. امام علیه السلام در ادامه همین وصیت تأکید میکنه که حقیقت مورد عمل قرار نمیگیره و از باطل پرهیز نمیشه. وقتی در ساختار جامعه منکر به قانون تبدیل میشه، اصلاحگری دیگه یک انتخاب نیست بلکه تنها راه حفظ دینه. امام علیه السلام تنها به انتقاد زبانی بسنده نکرد. ایشان با اقدام عملی، یعنی خروج از مدینه و نپذیرفتن بیعت، ساختار مشروعیت یزید رو به چالش کشیدند. ایشان به همه تاریخ آموختند که اصلاحگری ساختاری هزینه دارد، اما هزینه سکوت در برابر ساختارهای فاسد نابودی کلیت ارزش‌های انسانی و دینیه. این اقدام اصلاحگرانه همان نیروی محرکه‌ای بود که خیمه حسین رو به نماد جاویدان حق طلبی تبدیل کرد.